و باز هم سلام دوستای گلم. توی این قسمت میخوایم نحوه پیاده سازی لوکال هاست دامین رو با هم پیش بریم و شاید بگید چرا لوکال هاست دامین. در این باره میتونم بگم اگه شما برنامه‌نویس وب هستید یا اینکه قصد دارید این شغل جذاب رو استارت بزنید، حتما با این چالش مواجه میشید که روی لوکال هاستتون چطور میتونید اپلیکیشن هاتون رو با دامین بالا بیارید که هم توی شبکه داخلیتون و هم روی سیستم شما با دامین در دسترس باشن. اول از همه باید بریم سراغ محیط ویندوز و بعد از اون لینوکس. بزن بریم ببینیم چه خبره. واسه تعریف دامین به این دایرکتوری که میگم برید C Windows System Pseudo Drivers etc. اینجا یه فایلی به نام هاست رو پیدا میکنید. این فایل محل پیشورز برای مپ کردن دامین ها به آی پی آدرس مورد نظرتونه، همون لوکال دی ان اس خودتون. توی این فایل همونجور که خودش توضیح داده میتونید لوکال دامین های خودتون رو دقیقاً همونجوری که مثال زده بنویسید. یه مثال بنویسید .168.10.254. اینجا از 127 هم میتونید استفاده کنید، ولی به نظر من آی پی رو کامل بنویسید و در ادامه توضیح بدم چرا. بعد از اون یه فاصله و دامین testapp.local. و یه نکته مهم بگم که بهتره ولی دامین اکستنشن ها مثل .com و .ir رو اینجور امثال استفاده نکنید و یه چیزی از خودتون بذارید، مثلا .testapp، .myapp، .local، یه چیزی تو این مایه ها تا مشکل ساز نشه در ادامه براتون. و در نهایت فایل رو با دسترسی ادمنستریتور ذخیره میکنید و اما دومین مرحله IIS. سایت مورد نظرتون رو پیدا کنید، binding testapp.local. اوکی. و سایت رو همون دامنه‌ای که انتظار داشتید از این به بعد در دسترسه. و اما دو تا نکته مهم. اول اینکه برای کارایی دامین روی شبکه محلی حتما باید آی پی تون ثابت باشه. همونجور که توی هاست اشاره کردم حتما آی پی غیر از 127 و ثابت تعریف بشه، چون اگه آی پی تون داینامیک تعریف بشه ممکنه تغییر کنه و بقیه سیستم های شبکه دیگه نتونن پیدا کنن شما رو. پس الزامان از قسمت نتورک اند شیرینگ سنتر آی پی تون رو ثابت تعریف کنید تا به مشکل بر نخورید. و اما نکته دوم این که گام شماره 1 رو برای تمام کلاینت هایی که میخوان از این دامنه استفاده کنن باید تکرار کنید و دامنه برای اونها هم تعریف بشه. بریم سراغ لینوکس و گام ها رو ببینیم. داخل لینوکس ماجرا یکم متفاوته. با هر ادیتوری که میخواید وارد این فایلی که میگم بشید. من از نانو استفاده میکنم، sudo nano /etc/host. زیر دامنه های از قبل تعریف شده آی پی و دامین مورد نظرتون رو تعریف کنید. 192.168.10.250 first app .local به عنوان مثال ذخیره‌اش میکنیم. بعد از اون بسته به وب سرورتون آپاچی یا انجینیکس وارد کانفیگ سایتتون بشید که من انجینیکس هستش. sudo nano /etc/nginx/config directory و mysite.config. زیر قسمت لیسن میتونید با کلید واژه سرور نیم اون دامنه‌ای که قبلا تعریف کردید رو اینجا ست کنید. first app.local ذخیره. توی مرحله بعد با دستور sudo nginx -t
nginx -t کانفیگو یه بار تست کنید. syntax is okay, test is successful. بعد از اوکی بودن ماجرا باید با دستور sudo service nginx reload کانفیگ جدید رو یه بار واگذاری کنید و در نهایت منتظر first app.local. تبریک میگم، حالا دیگه با دامنه سایت شما در دسترسه. منتظر سوالات و پیشنهاداتتون توی کامنت ها هستم. See you around.